سلام، چطورید؟ خوش اومدید به این ویدیوی جدید. امروز میخوایم که با هم از وسایلی که برای نقاشی اکریلیک خریدم یه آنباکسینگ داشته باشیم. بریم که شروع کنیم. خب بریم که آنباکسینگمون رو داشته باشیم. خیلی ذوق دارم برای همشون و من خیلی دوست دارم این چیزا. راستی بچه‌ها اینو از هیچ پیجی نخریدم و از مغازه‌های شهرمون خریدم. خب اول دوست دارم که بریم سراغ پالتمون، چون چیز خیلی مهمیه. حالا شما میتونید رو پلاستیک هم انجام بدین اون کار پالتو، ولی چون خیلی ارزونه میتونین بخرید. اگه دوست دارین رو پلاستیک اگه دارین، حالا روی ظرفی، سینی چیزی میتونین انجام بدین. اینجا میتونین آب بریزین، اینجا هم رنگا رو رقیق کنین یا با هم قاطیشون کنین. این یه بوم کوچیکه که اندازش رو واقعا نمیدونم، ولی اگه بخواین شاید پیدا کردم و براتون تو کامنت ها گذاشتم اگه خواستین. این یه بوم کوچیکه. حالا بریم سراغ این بوم بزرگ و مارک بوما بوم ایرانی هستش. کلا نمیدونم اسمش هیچی ننوشته بود جز بوم ایرانی. خب با این کاتر بازش میکنم. جنسای هم خوبه ولی رهاورد بهتره. اگه میخواین حرفه‌ای کار کنین رهاورد بخرید. خب حالا اینم بزرگتره از اون که بچه‌ها راستی من با این اکریلیک هایی که خریدم یه نقاشی هم کشیدم که آخر سر براتون حتما میذارمش. و حالا بریم سراغ تینرمون که برای شستشوی قلمو هست که زیاد لازم نیست و شما نخرید. به نظرم اگه رنگ روغن کار نمی کنید نخرید. من نمیدونم چرا خریدم ولی همینجوری خریدم، هیچ استفاده هم ازش نکردم فعلا. وستا هست مارکش و اینا هم یکیشون اون قلموی 10 رهاورده و بقیهشو نمیدونم. خب این قلمو سایز 6 کد 6 و این قلمو کد 0 که خیلی نازک و خوبه برای کارهای ریز. اینم قپهنه که شماره ای نداره و اینم رهاورد شماره 10 سرگرد. 3 تا سرگرد یه دونه سرپهن. خب بچه ها من خودم خیلی دوست دارم این سرگردا رو، به نظرم کاربردشون بیشتره ولی برای پخش کردن روی سطح بزرگ سرپهن خوبه. و حالا بریم سراغ اصل ماجرا، یعنی اکریلیکمون، خود رنگ اکریلیکمون. فعلا اینا اینجوری میذارم اینجا. خب مارکیناش هم میبینید خودتون دیگه. اگر میخوایم بخرین یه اسکرین شات بگیریم به مغازه دار نشون بدین، شاید داشته باشه. و دیگه اینم رنگاش. حالا بریم سراغ خودش. چشاتون رو ببندین. خب ببخشید صدای منم یکم گرفته. خب میبینیم که همه رنگا رو داره، سبزابی، کربنی، سرمه‌ای، اینا همه رو داره. نارنجی هم اون کنار زرده تقریبا زرده ولی شبیه نارنجی هم هست. خب بچه‌ها به نظر من هر وقت میخواین اکریلیک بخرین یه سفیدم بخرین. من نخریدم ولی میخرم چون سفید خیلی کاربرد داره. چون باهاش میتونید رنگا رو قاطی کنین و کم رنگتر و خوشگل‌ترشون کنین، رنگای پاستلی بسازید. خب الان بازش میکنم که سفیدش رو بهتون نشون بدم. خب بچه ها خیلی ازش راضی بودم، حتما بخرید. و مارکای بهتری هم هست مثل وستا آره وستا هست، میتونید بخرید ولی من چون فعلا حرفه‌ای نیستم اینا خریدم. قیمتاشون هم اگه خواستین بپرسین تو کامنت ها بهتون میگم. خب اینم از این. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. حتما لایک و سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. حتما منو تو آپارات دنبال کنید. اگه دوست داشتین ویدیو همو تو کانالتون بازنش بدین که بقیه هم ببیننش و شاید ازش استفاده کردن. عکس نقاشی من براتون میذارم. فعلا خدافظ.